سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز اومدم یکی از محله های قدیمی شهر شیراز رو بهتون نشون بدم. قیمت میوه و سبزیجات اینجا به نسبت به جاهای دیگه شهر شیراز ارزون تره و علت شلوغی این بازارچه هم همین ارزون بودن میوه ها هست. اگه بوده خود یکی رونیم با همه بری 300 همه توی این بازارچه علاوه بر میوه و سبزیجات، مغازه‌های عطاری و حتی نانوایی هم وجود داره. قیمت گوجه رو میبینیم که هر کیلو 10,000 تومان و قیمت هر کیلو پرتقال 30,000 تومان هست.
15,000 تومان. ته این بازارچه هم به یک امامزاده ختم میشه به نام امامزاده سید تاج الدین قریب. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که حمایت کنید.